با سلام خدمت شما دوستان عزیز، بنده مهدی صدیقی نسب توی این آموزش میخوام بگم که چطور میتونی سرویس نانو بنانا پرو رو که سرویس گوگل هستش چطوری نامحدود ازش استفاده کنیم و چیزی که روی کاور ویدیو دیدید واقعی هستش و شما میتونید به راحتی نامحدود ازش استفاده کنید. یه سایتی هستش واسطه گوگل و چیزی که ما میخوایم ازش نانو به نانا که میخوایم ازش استفاده کنیم و اینجا ثبت نام میکنید و میتونید از نانو به نانا استفاده ببرید. نانو به نانای پرو. خب میام اینجا یه دونه ایمیل موقت میگیریم و وقتی ورود کردید، حالا دفعه اول ورود کردید و خروج بزنید یه هم چیزی برایتون نشون داده میشه، میگه آقای حسابای قدیمیتون اینجا هست، میخوای اینا ورود کنی یا نه. میگم نه، این میزنم و اینجا اینو میزنم، اینجا اینو میزنم رجستر و اینجا اینو میزنم و یه پسورد براش تعیین میکنم و ادامه آموزش. رجستر رو میزنم، منتظر میمونم تا کپچاش برام بیاد. خب وقتی ورود کردی 320 تا سکه یا همون کردیت بهتون میده که شما میتونید حدوداً 10-15 تا عکس درست کنید. حالا روش هایی هم هست که بیشتر تولید کنید، آخه همون حسابی که هستید بیشتر تولید کنید، اونم بهتون میگم. و اینجا یه بار رفرش میکنم صفحه رو که نشونتون بدم 120 تا رو اگه بیادش. خب اینجا که نیومد، دبدر اینو میزنم، اینجا اومد. اینا 120 تا سکه یا کردیت بهتون میده. روزانه هم 20 تا کردیت بهتون میده که میتونید باش حالا 1-2 تا عکس درست کنید. و اینجا این مربع رو میزنی. حالا اینو برای قسمت بعدی آموزش میذارم، نمیخوام ویدیو زیاد طولانی بشه. نانو بنانا 2 میشه همون نانو بنانا پرو که مال گوگل هستش. اینجا مین جرنی داریم و چیزهای دیگه هم داریم. حالا ما نانو بنانا پرو یا همون 2 رو انتخاب کنیم و از اینجا عکس خودمون رو انتخاب میکنیم و اینجا پرامپت هم بهش میدیم و برامون عکس رو درست بکنه. خب عکسی که ادوات کامپیوتر براش آپلود کردم، حالا فرق نمیکنه از گوشی یا کامپیوتر، پرامپت خودم هم بهش میدم و برام عکس رو درست بکنه. میتونی همینجا بهش بگی که مثلا عکسی که تولید کرده سایز کاور یوتیوب باشه، سایز استوری اینستاگرام باشه، هر جور که دوست داری میتونی تولید کنه برات. منتظر میمونم تا عکس تولید بشه، یک کوچولو صبر میکنیم. عکسی که خروجی داد به ما اینه و من عکسی که بهش دادم این هسته. اینو بهش دادم، اینو بهم داد و پرامپتی هم که بهش دادم این هست. حالا اینو داخل کانال براتون میذارمش. و اینکه مثلا میخوام بهش بگم که اینو برا من
سایز استوری اینستاگرامش کن. اینجا یه بار روی عکس کلیک میکنم، اینجا اد تو چت داره، میزنیمش و اینو به زبان ساده بهش میگیم که اینا سایز استوری اینستاگرام کن که برامون انجام بده. حالا سایز استوری اینستاگرام، سایز کاور یوتیوب، هر جا که دوست داشتی میتونی بهش بگید انجام بده و برای بقیه جاها شما بتونید از اون عکس استفاده بکنید. چیزی که خروجی داد این بود و الان این آرمی که روی لباسش هست رو نمیخوام. میخوام بهش بگم این آرم رو پاکش کنه و جاش یه دونه آرم موز برام روی لباس بکشه. نوشتم جای این آرمی که روی لباس هستش نمیخوام و جای این آرم میخوام آرم موز زرد بکشی و یه متن بولد هم برام پایین تصویر بنویسه نانو بنانا پرو رایگان. میذارم و این کار رو انجام بده برام و ببینیم خروجیش چطوری میشه. همونجور میبینید عکس برام من درست کرد و این لوگوها رو پاک کرد و اینو گذاشت برام. حالا روی موزه نوشته موزه زرد و اینم متنم که بهش گفتم نانو بنانا پرو رایگان، اینم برام اضافه کرد. حالا میتونم افکت های مختلفی بهشون بگم برام اضافه کنم و چیزهای مختلفی بهش اضافه بکنم. فقط این میخواستم بهتون نشون بدم که نانو بنانا پرو متن رو به درستی انجام میده و هیچ غلط املایی نداره داخلش. حالا ممکنه بعضی وقتا کلماتی رو اضافه نکنه، مثل نانو به نانا به ناناشو نذاره، اینو نذاره اشتباهی، ولی اشتباهاتش نسبت به نانو به نانا معمولی خیلی کمتره و شما میتونید به راحتی خیلی کارها با این سرویس انجام بدی. حالا سرویس جمنای محدودیت دوتا عکس رو داره ولی اینجا محدودیت رو نداری دیگه، به راحتی میتونی انجام بدی. این شارژ 120 تا کردیتی که بهتون داده تموم شد، شما میتونید از حساب خودتون خارج بشید و یه ایمیل موقت دیگه درست کنید و ورود کنید داخل حساب، و یا اینکه منتظر بمونید تا فردا حالا یه دونه عکس دیگه درست کنید، یا اینکه دوباره دوست داری عکس بیشتر درست کنی میتونی حالا خروج کنی دوباره حساب درست کنی. و میتونی حالا یه کار دیگه هم انجام بدید، اینه که بهش بگی مثلا از همین عکس بهش گفتم از همین عکس توی حالتهای مختلف به هم بده. خروجی یه 10 تا خروجی 10 تا باشه و جدا جدا باشه. حالا جدا جدا که نگی همه رو داخل یه دونه عکس بهتون میده، ما جدا جدا میخوایم باشه. حالا ببینیم چیکار میکنه برامون. بازم خروجی که داد عکس ها چسبیده بود، هیچ عیب نداره. حالا فقط ما میخواستیم عکس ها رو برامون درست کنه، یه چیز درست حسابی در بیاره برامون. مثلا الان من این عکس بخوام میرم حالا با فتوشاپ آنلاین بقیه رو یه دوربری میکنم، مثلا انتخاب میکنم عکس رو و همین یه دونه رو در میارم و میزنم برای حالا پروفایل یا جایی که دوست داشته باشم استفاده ببرم ازش. یا مثلا حالا اینا عکس های بهتری خروجی داده از اینا و چیزی که داده واقعا جذابه، از اینا استفاده ببرم. و اینکه
حالا اینجا شارژمون خیلی کم شده برای استفاده و میتونیم الان اینجا خروج بزنیم و یه حساب دیگه درست کنیم، ورود کنیم و عکس بازم درست کنیم باهاش. همین دیگه. ممنونم تا جای آموزش با من همراه بودی. لایک، کامنت، ساب فراموش نشه. اگه یه آموزش به دردت خورد برای بقیه هم بفرست که بقیه عزیزانم به این آموزش دست پیدا کنن و بتونن با هوش مصنوعی کار کنند.